مسئله 2.25. توی این مسئله یه موشک مدل داریم که با شتاب 3 متر بر مجذور ثانیه به طرف بالا پرتاب میشه و گفته که بعد از 8 ثانیه خاموش میشه. فرض میکنیم که مثلا تا اینجا که میاد، این ارتفاع اسمش آ بذارم، اینجا خاموش میشه. به خاطر سرعتش به سمت بالا حرکت میکنه کماکان تا سرعتش 0 میشه، به نقطه اوجش میرسه و برمیگرده. توی مسیر برگشت به محض برگشت یه چتر نجات کوچیکی باز میشه که بتونه سرعت ثابت 85 متر بر ثانیه رو تا زمین براش فراهم بکنه. مسئله خواسته که ماکسیموم ارتفاع رو به دست بیاریم، در واقع اچ اوج رو میخواد و تمام زمان کلی پرواز رو. خب این حرکت چند تا قسمت داره. تو قسمت اولش که این فاصله باشه، یه حرکت شتاب ثابت به سمت بالا داریم که میتونیم از رابطه h مساوی 1/2 ضرب در a t به توان 2 به اضافه v0 ضرب در t حسابش بکنیم که v0 0 هست و شتاب رو خودش گفته 3 متر بر مجذور ثانیه و زمان رو هم داده 8 ثانیه. به این ترتیب مقدار این h، این ارتفاع تا a 96 متر به دست میاد. ادامه مسیر رو با شتاب گرانش میره و به خاطر سرعتی که داره تا سرعت نقطه A رو میتونیم به دست بیاریم، مساوی هست با I ضرب در T به اضافه V0 که شتاب 3 هست ضرب در 8، V0 هم که 0 بود پس میشه 24 متر بر ثانیه. سرعت تو این نقطه A هست، میره بالا تا نقطه B برسه. توی این نقطه سرعت 0 میشه که برمیگرده، تا چه زمانی و چقدر میره بالا میتونیم از رابطه دوباره سرعت بین این دوتا نقطه A و B به دستش بیاریم. وی B مساوی میشه با I ضرب در T به اضافه وی A که شتاب اینجا شتاب گرانش هست منهای 9.81 ضرب در T، زمانی که میخوایم بدونیم چقدر وقت رفته بالا، به اضافه وی آ هم که به دست آوردیم 24. نقطه B که میرسه سرعتش 0 هست، پس از اینجا میتونیم T رو به دست بیاریم که این T زمان طی کردن مسیر از A تا B هست. به دست میاد 2.45 ثانیه. خب توی این 2.45 ثانیه هم باید حساب کنیم چقدر ارتفاع میره بالا تا بتونیم h اوج رو به دست بیاریم. در واقع h برابر میشه با یه h1 که اینجا به دست آوردیم، این تیکه، و یه h2 که این تیکه هست. h2 یا h از a تا b باز از همون فرمول 1/2 آت 2 به اضافه v0t به دست میاد که دیگه اینجا شتاب گرانش هست، پس میشه منهای 1/2 ضرب در 9.81 در واقع علامت منفی مال این شتاب بود، ضرب در زمان که الان به دست آوردیم 2.45 ثانیه طول میکشه تا این فاصله آ تا بی رو میره، به توان 2 به اضافه وی صفرش هم که همون وی آ میشه 24 متر بر ثانیه ضرب در 2.45. این تیکه داخل پرانتز میشه ارتفاع از آ تا بی به اضافه اون h1 96 متر که اول به دست آوردیم. این رو محاسبه میکنیم 125.36 متر میشه. پس این میشه h اوج که تو صورت سوال از همون خواسته بود. زمان کل حرکت رو خواسته که 3 قسمت هست. یکی اون زمین تا نقطه آ که خود مسئله داده بود 8 ثانیه، از آ تا بی که محاسبه کردیم این شد 2.45 ثانیه و یه تیکه هم از بی دوباره تا زمین داره. این تیکه رو هم باید محاسبه بکنیم. توی این قسمت حرکت
با سرعت ثابت هست. پس من میتونم از رابطه H مساوی V ضرب در T استفاده بکنم که سرعتش توی صورت مسئله داده شده 85 صدم متر بر ثانیه است، ضرب در زمانش که برامون مورد سوال هست. Hش میشه همون H اوج، همین 125 و 36 صدمی که به دست آوردیم. پس از اینجا یه تی دیگه هم به دست میاریم، میشه 147 ممیز 48 صدم ثانیه. پس تی کل، تی توتال برابر میشه با یه 8 ثانیه اول به اضافه یه 2.45 که از آ تا بی طول کشید تا رفت بالا، به اضافه این 147 ممیز 48 صدمی که الان به دست آوردیم، در مجموع 157 ممیز 93 صدم ثانیه کل این حرکت طول کشیده.